درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. نخست مرور خواهیم داشت بر خلاصه ای از مهمترین خبرها. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری اسلامی در اجلاس سران آسیا گفت دست عدالت به زودی گریبان اسرائیل را خواهد گرفت. با مرگ یک تن دیگر شمار جانباختگان انفجار معدن تبست به 52 تن رسید. سه شهروند جوان به اشتباه بر اثر تیراندازی نیروهای نظامی در روستایی در شهرستان چابهار کشته شدند. گروه 7 تحریم‌های جدیدی علیه ایران به دلیل حمله به اسرائیل اعمال می‌کند. ارتش اسرائیل در ساعات ابتدایی امروز پنجشنبه مرکز بیروت پایتخت لبنان را بمباران کرد. سابرین نیوز کشته شدن داماد حسن نصرالله در حمله عصر سه‌شنبه اسرائیل به دو ساختمان در بیروت را تایید کرد. سازمان سیا برای جذب خبرچین از ایران، چین و کره شمالی آگهی داد. اسرائیل کشته شدن روحی مشتهی دست راست از سنبار را تایید کرده است. و انفجار بمب به جا مانده از جنگ جهانی دوم در فرودگاهی در ژاپن لغو 80 پرواز را به دنبال داشت. توجه شما را به مشروع خبرها جلب می کنم. امروز پنجشنبه 3 اکتبر 2024 میلادی برابر است با 12 مهر ماه سال 1403 خورشیدی. مسعود پزشکیان رئیس دولت 14 امروز پنجشنبه 12 مهر ماه در اجلاس سران مجمع گفتگوی همکاری آسیا در شهر دوحه با اشاره به تشدید حملات اسرائیل علیه حزب الله لبنان و دیگر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی گفت که دست عدالت به زودی گریبان متجاوزان و جنایتکاران کودک کش را خواهد گرفت. در این سخنرانی پزشکیان بار دیگر حمایت جمهوری اسلامی از جبهه مقاومت برای آزادی فلسطین را اعلام کرد و گفت این موضوع را یک مسئولیت برای خود درباره فلسطین می‌دانیم و با قوت ایستاده‌ایم. او گفت ناقضان حقوق بشر بدانند که مقاومت از بین نمی‌رود. پزشکیان با اشاره به کشته شدن اسماعیل خنیه رئیس دفتر سیاسی حماس در سفر به تهران گفت اسرائیل مهمان رسمی جمهوری اسلامی را در تهران هدف نظامی در نظر گرفت و او را ترور کرد که باید عواقب آن را پذیرا باشد. پزشکیان روز پنجشنبه با تاکید بر اینکه جمهوری اسلامی به دنبال افزایش تنش یا کشاندن آتش جنگ به سایر نقاط نیست گفت هر گونه تجاوز نظامی، انجام حملات تروریستی یا عبور از خط قرمز تهران با پاسخ قاطع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی روبرو خواهد شد. او پیشنهاد کرد که با تشکیل اجلاس اضطراری سران سازمان همکاری اسلامی با حضور سایر کشورها مسئله فلسطین به صورت ویژه بررسی شود. در خبر دیگر و در حاشیه این سفر، اعضای دفتر سیاسی حماس در قطر با پزشکیان دیدار کردند. یک مقام رسمی ایرانی هم به شبکه خبری الجزیره گفته است که تهران از طریق قطر به واشنگتن پیام داده که خیشتنداری یک جانبه به پایان رسیده و اگر اسرائیل حمله کند زیرساخت‌هایش هدف قرار می‌گیرد. جواد قناعت استاندار خراسان جنوبی خبر داد که با فوت یکی دیگر از مصدومان انفجار معدن تبست در بیمارستان یزد شمار کارگران جانباخته در این سانحه به 52 تن رسید. به گفته قناعت اعضای بدن 2 تن از این کارگران که دچار مرگ مغزی شده بودند در روزهای گذشته به بیماران نیازمند اهدا شد. استاندار خراسان جنوبی در جلسه بررسی مشکلات خانواده های جانباختگان معدن تبست که در دفتر استاندار برگزار شد گفت اکنون 4 تن از مصدومان این حادثه در بیمارستان های بیرجند و مشهد و 2 تن در یزد بستری هستند. قناعت از انفجار معدن تبست به عنوان حادثه یاد کرد و گفت ابعاد و علت بروز آن از سوی کارشناسان و ناظران دستگاه های متعدد کشوری و استانی در دست بررسی است.
رسانه های حقوق بشری می گویند که 3 شهروند جوان به اشتباه بر اثر تیراندازی نیروهای نظامی در روستای بلنگی در بخش پیرسهراب شهرستان چابهار کشته شدند. رسانه هالبش که اخبار سیستان و بلوچستان را پوشش می دهد نوشت در آخرین ساعات روز چهارشنبه 11 مهر ماه 2 نوجوان به نام های شهاب جدگال، عامر رامش و 1 نوجوان دیگر که هر 3 حدود 18 سال سن داشتند با تیراندازی نیروهای نظامی کشته شدند. بر اساس این گزارش، نیروهای انتظامی بعد از درگیری مسلحانه با سرنشینان 1 خودرو در مقابل 1 مغازه در روستای بلنگی و فرار افراد مسلح از پشت ساختمان به اشتباه این شهروندان را در مغازه هدف قرار دادند. کمپین فعالین بلوچ هم نوشت که بر اثر اصابت RPG و شلیک سلاح‌های سبک و نیمه سنگین علاوه بر کشته شدن این 3 تن 2 شهروند دیگر هم مجروح و تعداد زیادی بازداشت شدند. خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران امروز پنجشنبه با تروریست نامیدن افراد کشته شده مدعی شد که آنها وابسته به گروه جیش العهد بودند. خانواده نرگس محمدی فعال حقوق بشر زندانی در اوین خبر دادند که در 1 ماه گذشته 3 بار از اعزام این برنده جایزه نوبل صلح به بیمارستان برای انجام آنژیوگرافی جلوگیری شده است. این خانواده تاکید کرد که ممانعت‌های مکرر از دسترسی به حق درمان به طور آشکار سلامت محمدی را هدف قرار داده است. در اطلاعیه خانواده نرگس محمدی که روز 12 مهر ماه صادر شد، آمده است که نهادهای امنیتی و قضایی جمهوری اسلامی در روزهای 20 و 27 شهریور ماه و 10 مهر ماه امسال از خروج محمدی از زندان و اعزام او به بیمارستان برای انجام آنژیوگرافی ممانعت کردند. این اطلاعیه با اشاره به اینکه تعدادی از همبندی‌های محمدی به دلیل نگرانی از وضعیت جسمانی او به مسئولان مراجعه کردند، اعلام کرد که مسئولان زندان گفتند که مجوز دادستانی و اعزام زندان صادر شده، اما با دستور مخالفت با خروج و اعزام او از خارج زندان مواجه شدند و اعزام ممکن نشده است. یک کولبر دیگر در مرزهای ایران به دلیل شلیک مستقیم نیروهای هنگ مرزی جمهوری اسلامی کشته شد. به گزارش سازمان حقوق بشری هنگاه، طارق نظری روز چهارشنبه 11 مهر ماه در مرز نوسود هدف تیراندازی نیروهای هنگ مرزی جمهوری اسلامی قرار گرفت و بعد از انتقال به بیمارستان جان خود را از دست داد. به گزارش هنگاه، طارق نظری که متأهل و پدر 3 فرزند بود به شدت مجروح شده بود. پیش از این کمپین حقوق بشر ایران در گزارشی اعلام کرد که بر شمار کولبران و سوختبرانی که در مناطق مرزی ایران آمدانه هدف گلوله های عوامل نظامی جمهوری اسلامی قرار می گیرند افزوده شده است. ماتیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا اعلام کرد که کشورهای گروه 7 توافق کردند که تحریم‌های جدیدی علیه ایران به دلیل حمله این کشور به اسرائیل اعمال کنند. میلر تاکید کرد که این تصمیم بعد از تماس گروه 7 با جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا اتخاذ شده و هدف آن پاسخ به تجاوز غیر قابل قبول ایران خوانده شده است. ماتیو میلر توضیح داد که وزرای خارجه فرانسه، آلمان، ایتالیا، بریتانیا و آمریکا به بررسی راه‌های واکنش به این حمله و همچنین راه‌های دیپلماتیک برای حفظ ثبات در خاورمیانه پرداختند. وی بیان کرد که گروه 7 به طور متحد این حمله را محکوم کرده و تصمیم به اعمال تحریم‌های جدید علیه ایران گرفته است. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در ادامه اشاره کرد که بایدن به وضوح اعلام کرده که ایالات متحده از حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران حمایت نمی‌کند. با این حال، ایالات متحده در حال بحث با اسرائیل درباره نحوه واکنش به حمله ایران است. میلر افزود این حمله ایران یک تشدید بی‌سابقه است و اسرائیل حق دارد که به آن پاسخ بدهد. ما در حال رایزنی با اسرائیل هستیم تا شکل این پاسخ را بررسی کنیم. برندان عشبان در این لحظه توجه شما را به پایم‌های بازرگانی جلب می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود.
فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050، از شبکه جهانی تلویزیون پارس. به هیچ وجه نگران فروش خانه، باغ، ویلا و یا دیگر اموال خود در هر نقطه از ایران نباشید. این کار در تخصص وکلای ماست. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعته. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. ارتش اسرائیل در ساعت ابتدایی امروز پنجشنبه 12 مهر ماه مرکز بیروت پایتخت لبنان را بمباران کرد که بر اساس آخرین گزارش ها دست کم 6 کشته و 7 زخمی در پی داشت. به گزارش خبرگزاری رویترز، ارتش اسرائیل اعلام کرد که یک حمله هوایی دقیق انجام داده، اما جزئیات بیشتری از اهداف خود و هویت قربانیان ارائه نداده است. به گفته یک منبع امنیتی، ساختمانی در محله باشوره در مرکز شهر نزدیک پارلمان هدف قرار گرفته که نزدیکترین حملات اسرائیل به مراکز دولتی لبنان به شمار می رود. تصویری در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که یک ساختمان به شدت آسیب دیده را نشان می‌دهد که طبقه اول آن در آتش می‌سوزد، اما رویترز نتوانسته که اصالت آن را تایید کند. همزمان در روز پنجشنبه 3 موشک هم به زاهیه در حومه جنوبی بیروت برخورد کرد، منطقه‌ای که هفته گذشته رهبر حزب الله حسن نصرالله در آنجا کشته شد. به گفته مقامات امنیتی لبنان، این منطقه روز چهارشنبه بیش از 12 بار مورد حملات هوایی اسرائیل قرار گرفت. اسرائیل روز چهارشنبه، یک روز بعد از دومین حمله موشکی مستقیم سپاه پاسداران به این کشور، اعلام کرد که 8 سربازش در درگیری زمینی در جنوب لبنان کشته شدند. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در یک پیام تسلیت ویدیویی گفت: ما در اوج یک جنگ سخت با محور شرارت یعنی جمهوری اسلامی ایران هستیم که قصد نابودی ما را دارد. این اتفاق نخواهد افتاد، زیرا ما متحد خواهیم ایستاد و با کمک خدا پیروز خواهیم شد. بنا به اعلام ارتش اسرائیل، یگان‌های پیاده نظام و زرهی به عملیات زمینی در لبنان پیوستند. حزب الله اعلام کرد که نیروهایش با نیروهای اسرائیلی در داخل لبنان درگیر شدند. این گروه مورد حمایت جمهوری اسلامی گفته است که 3 تانک مرکابای اسرائیل را با موشک ضد تانک در نزدیکی شهر مرزی مارون و رست منهدم کرده است. وزارت بهداشت لبنان اعلام کرد که حملات هوایی اسرائیل در 24 ساعت گذشته دست کم جان 46 تن را در جنوب و مرکز لبنان گرفته است. صابرین نیوز، رسانه نزدیک به سپاه قدس، کشته شدن محمد جعفر قصیر، داماد حسن نصرالله، در حمله عصر سه‌شنبه اسرائیل به 2 ساختمان در زاهیه بیروت را تایید کرد. منابع اسرائیلی پیشتر اعلام کرده بودند که محمد جعفر قصیر در انتقال سلاح از جمهوری اسلامی به لبنان و سوریه نقش داشته است. ایالات متحده هم برای دریافت هر گونه اطلاعات از او $10 میلیون پاداش تعیین کرده بود. حسن جعفر قصیر، برادر محمد، هم همزمان در این حمله اسرائیل کشته شده است. صابرین نیوز همچنین تصدیق کرد که محمد جعفر قصیر با توصیه قاسم سلیمانی در زمان سفر بشار اسد به تهران به عنوان مترجم در دیدار با رئیس جمهور بخت حضور داشت. سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد شامگاه چهارشنبه 11 مهر ماه گفت کابینه جنگی اسرائیل در حال بررسی گزینه‌های خود برای پاسخ به حمله موشکی جمهوری اسلامی است و واکنش تلافی جویانه اسرائیل به زودی صورت می‌گیرد. جمهوری اسلامی در حمله موشکی روز سه‌شنبه به اسرائیل که دومین و بزرگترین حمله مستقیم حکومت ایران به آن کشور بود، نزدیک به 200 موشک بالستیک شلیک کرد.
دنی دانون به شبکه خبری CNN گفت آنچه رخ داد یک اقدام بی سابقه بود و همانطور که امروز در شورای امنیت گفتم پاسخ ما به زودی بسیار قوی و دردناک خواهد بود. سفیر اسرائیل در سازمان ملل با اشاره به مقامات جمهوری اسلامی تصریح کرد فکر میکنم آنها میدانند که ما توانایی رسیدن به هر نقطه‌ای در خاورمیانه را داریم و این ما هستیم که تصمیم میگیریم چگونه این کار را انجام بدهیم و چه چیزی را هدف قرار بدهیم. دانون گفت اسرائیل نمیخواهد شاهد شدید تنش یا جنگ با جمهوری اسلامی باشد. به تاکید کرد پاسخ ما باید حساب شده باشد، زیرا نمیخواهیم شاهد جنگ کامل با ایران باشیم. باور کنید آنها نیز نمیخواهند آن را ببینند. زمانی که در غزه با حماس جنگیدیم توانایی های خود را نشان دادیم و در لبنان هم با حزب الله میجنگیم. آنها بهتر از قبل از شروع جنگ با ما به آنچه در بیروت و غزه رخ داد نگاه کنند. سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA برنامه جدیدی را برای جذب خبرچین از ایران، کره شمالی و چین آغاز کرده است. CIA در حساب‌های خود در شبکه‌های اجتماعی پیام‌هایی را به زبان‌های فارسی، کره‌ای و چینی ماندارین منتشر کرده که در آن به کاربران توضیح داده شده که برای برقراری تماس امن با این سازمان چگونه عمل کنند. دور جدید جذب خبرچین از سوی CIA بعد از برنامه این سازمان برای جذب شهروندان روس بعد از حمله روسیه به اوکراین است. برنامه‌ای که سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا میگوید که موفقیت‌آمیز بوده است. در آگهی CIA که از جمله در شبکه X، یوتیوب، اینستاگرام، تلگرام، لینکدین و دارک وب منتشر شده، از متقاضیان خواسته شده که نام، محل و اطلاعات تماس خود را ارسال کنند. در تیراندازی سربازان ارتش مکزیک به خودروی حامل یک گروه 33 نفره از مهاجران در جنوب این کشور 6 تن جان خود را از دست دادند. وزارت دفاع مکزیک میگوید 10 مهاجر هم در حادثه ای که عصر سه‌شنبه در حدود 40 کیلومتری شمال مرز با گواتمالا رخ داد زخمی شدند. این وزارتخانه گفت که یک گشت نظامی خودروی وانت مهاجران را که در حال حرکت با سرعت زیاد بود مشاهده کرده و تلاش کرد تا آن را متوقف کند. در این بیانیه آمده که سربازان در حال تعقیب این خودرو صدای انفجارهایی را شنیدند و بعد از آن دو افسر اقدام به تیراندازی کردند. ارتش مکزیک گفته است که تحقیقات در خصوص این حادثه آغاز شده و عاملان این تیراندازی تا پایان بررسی ها تعلیق شدند. ارتش اسرائیل امروز پنجشنبه اعلام کرد که روحی مشتهی رئیس شورای حکومتی حماس در نوار غزه به همراه سامح السراج مسئول امنیت در دفتر سیاسی و کمیته اجرایی حماس و سامی عاده رئیس دستگاه امنیت عمومی این گروه تا یک حمله هوایی اسرائیل کشته شدند. سخنگوی ارتش اسرائیل در پیامی که در صفحه رسمی خود در شبکه اجتماعی ایکس منتشر کرده ادعا کرد که این ستن بیش از 3 ماه پیش و بعد از یک حمله هوایی دقیق و مبتنی بر اطلاعات جاسوسی در یک مجتمع زیرزمینی در شمال نوار غزه کشته شدند. و ادعا کرد که این مجتمع به عنوان محل اقامت و فرماندهی بلند پایه ترین رهبران حماس از جمله روحی مشتهی استفاده می شد. روحی مشتهی که به عنوان مسئول امور گروگان های حماس و همچنین مقام سابقه وزارت دارایی این گروه شناخته می شود فردی بسیار نزدیک به یحیی استنبار رهبر حماس در غزه بوده است. مشتهی و استنبار سالها در زندانهای اسرائیل هم بند بودند و در سال 2011 در تبادل زندانیان آزاد شدند. من بعد از چند پیام بازرگانی با من باشید. در شهرهای مختلف دو ایالت کالیفرنیا و نوادا از زمان تصادف و صدمات بدنی از ابتدا تا پایان پرونده حتی تا ترایل و دادگاه با شماست. حیدری لا با بهره‌گیری از تیم گسترده حقوقی و با همکاری بیش از 10 وکیل برتر در کالیفرنیا و نوادا. در حیدری لا پرونده شما برای ترایل و لیدیگیشن به دفاتر دیگر سپرده نمی شود. 818-818-0707 www.haydarilaw.com. West Side Medical Pharmacy در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه West Side Medical به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنسین‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز.
تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. به به، هیچی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. یادتونه قدیما میرفتیم لب چشمه درکه دربند چلو کباب سفارش میدادیم؟ غذا به همون نمیچسبید تا اون دوغ محلی و طبیعی رو مینوشیدیم. الانم تنها دوغی که کاملا به یاد دوغای خونگی خودمون میندازه دوغ بیبلوسه. سالم، کاملا طبیعی، خوشتم، تهیه شده از ماست و شیره بدون هورمون و مواد افزودنی. امتحان کنین، خودتون تایید خواهید کرد که هیچ چیزی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. خبرها را دنبال میکنیم. انفجار یک بمب متعلق به دوران جنگ جهانی دوم در فرودگاهی در ژاپن در روز چهارشنبه 2 اکتبر باعث ایجاد گودالی بزرگ در روی یکی از باندهای فرودگاه و لغو بیش از 80 پرواز شد. مقامات ژاپنی میگویند که در این حادثه به کسی آسیبی نرسیده و به هنگام انفجار هیچ هواپیمایی در نزدیکی این بمب در فرودگاه میازاکی در جنوب غربی این کشور نبوده است. تحقیقات پلیس تایید کرده که انفجار به دلیل یک بمب 500 پوندی آمریکایی انجام شده و چاله‌ای به قطر 7 متر و عمق 1 متر را روی یک تکسیبه فرودگاه ایجاد کرده است. مقامات هنوز در حال تعیین علت انفجار ناگهانی بمب هستند. ملانیا ترامپ، بانوی اول پیشین آمریکا، در کتاب خاطراتش که تنها 1 ماه پیش از انتخابات ریاست جمهوری این کشور منتشر می شود، به شدت از حق سقط جنین برای زنان دفاع کرد. این در حالی است که موضع ملانیا با رویکرد همسرش دونالد ترامپ و اکثر اعضای حزب جمهوری‌خواه آمریکا در تناقض است. دونالد ترامپ، رئیس جمهوری سابق آمریکا، در طول دوران ریاست جمهوری خود 3 قاضی مخالف حق سقط جنین را به عنوان عضو دیوان عالی این کشور منصوب کرد. این تصمیم دونالد ترامپ باعث شد که دیوان عالی آمریکا در سال 2022 اعلام کند که دیگر حق سقط جنین را به عنوان یک حق فدرال و مشمول قانون اساسی این کشور به رسمیت نمی‌شناسد. دونالد ترامپ در جریان کارزار انتخاباتی سال 2016 در برابر هیلاری کلینتون به محافظه‌کاران آمریکا وعده داد که با انتصاب قضات محافظه‌کار در دیوان عالی به تغییر وضعیت حق سقط جنین کمک خواهد کرد. ملانیا ترامپ در کتاب خاطراتش نوشته است که محدود کردن حق زن برای پایان دادن به بارداری ناخواسته مانند نقض حق کنترل او بر بدن خودش است. من در تمام طول دوران بزرگسالی خودم چنین باوری داشتم. موضع‌گیری ملانیا ترامپ در مورد حق سقط جنین زنان از این جهت قابل توجه است که او تا کنون به ندرت در عرصه سیاسی حاضر به موضع‌گیری شده بود. ملانیا ترامپ در کتاب خاطراتش نوشته است که با همسرش در برخی مسائل از جمله موضوع مهاجرت اختلاف نظر دارد. ملانیا ترامپ متولد آمریکا نیست و به عنوان یک مهاجر توانسته تابعیت آمریکایی کسب کند. بینندگان هشمند، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق فرمان آقای شهرتی. زگارو خوش رو براتون آرزو میکنم.